سلام على قلب زینب الصبور. دل بستم مرا ز سر خویش وا مکن، از من مرا جدا کن و از خود جدا مکن. تنها بود به دست تو مار جرم من، این مشت بسته را به برخن وا مکن. هرگز نگویمت که بیا دست من بگیر، گویم گرفته ای ز عنایت رها مکن، گویم گرفته ای ز عنایت رها مکن. برای عم جانتون روزه بخونیم، خودتونم گوشه چشمی به ما کنیم. یا صاحب الزمان آقای من، چشمم به شوق دیدن تو خواب می کند، دل از دلم رو بوده و بیتاب می کند. پشت مرا خالی مکن ای تکیه گاه من، نوکر همیشه تکیه به ارباب می کند، نوکر همیشه تکیه به ارباب می کند. ما رو به روزات برگردون، ما رو به حرمات برگردون. اگه ناشکری کردیم تو رو به مادرت ازمون بگذر، اگه ناشکری کردیم و قدر لحظای تو روزه و حرمو ندونستیم، جونم مثل سالت خودت بگذر. یا صاحب الزمان یا رقیه دستگیری کن مرا، جان زینب جان زینب تو امیری کن مرا. ابن الحسن تو را به هم مثل سالت یه گوشه چشم به ما کن، گره‌ای نیست که با دست شما وا نشود. آقا جان تو رو به گریایی که برا هم مثل سالت کردی یه نگاه به ما کن. بابا بالای ناقه موی مرا باد میکشه، پایین ناقه شم سرم داد میگه.
بابا بالای ناقه قصه روبنده داشته، خب پایین ناقه عمه شرمنده داشتم. به این یه خط فرج امام زمان بالای ناقه اشک علمدار دیدم. رفیقا بالای ناقه اشک علمدار دیدم. پایین ناقه کوچه و بازار دیدم. آخ حسین آلود دامنم ولی اشکم به دامن است. خب تنها رفیق زندگیم گریه کردن است. شاید میان گریه به من اعتنا کند. یک شب حرم که رفت مرا دعا کند. ولی خودت میدونی ما ایرانی‌ها 1000 بارم کربلا بریم بازم دلمون حرم امام رضا. اللهم صل علی علی ابن موسی رضا المرتضی الامام التقی النقی و حجتک علی من فوق الارض و من تحت الثری الصدیق الشهید صلاة کثیرة تامة زاکیة متواصلة متواترة مترادفة كأفضل ما صليت على أحد من أوليائك. از زبونم به یه خط ختمش کنم یا امام رضا. دلم هوای تو کرده، بگو چه چاره کنم. روا بود که گریبان زهج پاره کنم. ذکر ما این است در حیات و ممات، به نام شیر خدا و محبت زهرا صلوات.